چجوری ریپورتاژمون رو تقویت بکنیم؟ خیلی وقتا خیلی از ماها، خود من هم حتی همین جوری هم، وقتی ریپورتاژ میزنیم کلا ولش میکنیم. حالا یه لینک فالو هم گرفتیم و یه پیج رنکی هم منتقل شد و تمام. ولی وقتی که شما بیان ریپورتاژتون رو تقویت بکنید، همین یه نکته ساده که هممون میدونیم ولی انجام نمیدیم، هیچ از بقیه افرادی که میان فقط ریپورتاژ میزنن جلو میافتید و هزینه و بودجه آف پیجتون رو میتونید کم بکنید. اگه ریپورتاژتون امکان درج کامنت داره، بیاین مثلا هفته 1-2 تا کامنت بذارین، برای 1-2 ماه کافیه. همون کامنتی که گذاشتین. بیاین برای ریپورتاژتون بکلینک بزنید. توی لایه 2، توی لایه 3 بیاین بکلینک بزنید. بکلینک هایی هم هستش که کم خطرتره، مثل لینک پرومکسی که میاد بین محتوای مرتبط که ورودی دارن، پوزیشن دارن، کلیک دارن، ایمپرشن دارن. بکلینک های دستی هم میتونید بزنید، بکلینک های کامنتی هم میتونید بزنید. بیاین ریپورتاژتون تقویت بکنید.